سفر به افغانستان آره یا نه، که ما در این ویدیو با چند دلیل که باید به افغانستان سفر کرد پرداخته ایم. خاورمیانه طبیعت فوق‌العاده دارد و اغلب کشورهایی که در این محدوده واقع شدند از تنوع در محیط زیستشان برخوردارند. کشورهای مانند افغانستان، ایران یا پاکستان همه دارای کوههای زیبا، دریاچه‌های خیره کننده و پوشش گیاهی نابی هستند. شاید کمتر به دید مقصد گردشگری به افغانستان نگاه کرده باشید، اما در حقیقت این کشور ظرفیت خوبی برای پیشرفت در این صنعت دارد. فراموش نکنید که این روزها در افغانستان توریست های زیادی در رفت آمد هستند و این کشور سرزمین زیبا برای گردش و تفریح محسوب می شود. اگر هنوز هم شک دارید که این افغانستان مقصد خوبی برای سفر به شمار می آید یا خیر، چند دلیل بیان می کنیم که نظرتان را تغییر خواهند داد. به نظر شما سرعت پیشرفت در چه شهری از دیگر شهرهای دنیا بیشتر است؟ لندن، نیویورک، دبی؟ در حال حاضر کابل بالاترین نرخ سرعت رشد در دنیا را دارد. تغییراتی که در این شهر به وجود می آید به صورت ماهانه قابل مشاهده هستند. نتایج آمارها نشان می دهد که 5 میلیون مهاجر افغانی به کابل بازگشتند و دلیل این موضوع سرعت بالای پیشرفت این شهر از زوایای مختلف است. عبور از مسیر رویایی سالنگ نکته دیگری است. سالنگ مسیر بی‌نظیر در افغانستان بوده که کابل را به شهرهای شمالی کشور ارتباط می دهد. این مسیر حدود 4000 متر در رشته کوه هندوکش امتداد می یابد. عبور و دریوری در این مسیر یکی از فراموش نشدنی ترین تجربه هایتان خواهد بود. زیبایی سالنگ غیر قابل توصیف بوده و جذابیت سالنگ به همینجا ختم نمی شود، بلکه در این محدوده تونلی وجود دارد که لقب مرتفع ترین تونل دنیا را به دست آورده است. تونل سالنگ در ارتفاع 3400 متری واقع شده و از سال 1973 به عنوان مرتفع ترین تونل جهان شناخته می شود. وجود قصر دارالامان. دارالامان قصر باشکوه در سمت جنوب غربی شهر کابل واقع شده. این کاخ زیبا به دستور شاه امان الله خان پادشاه سلسله بارکزئی ساخته شد. حالا دارالامان یکی از جذابترین بناهای تاریخی در سراسر افغانستان به شمار می آید. برای بازدید از این قصر باید حدود 16 کیلومتر از کابل پایتخت افغانستان خارج شوید، اما این بنا به قدر دوست داشتنی است که پشیمان نخواهید شد. داستانها و روایت‌های گوناگونی درباره کاخ دارالامان گفته می شود که شنیدنی هستند. قصر زیبای دارالامان در طی درگیری‌های اخیر در کشور افغانستان آسیب‌های زیادی دید، اما باز هم توانسته لقب معروفترین قصر جنگ زده در دنیا را از آن خود کند. عبادت در زیارت سخی مزار شریف. آیا می توانید افغانستان را پیش از جنگ و بدون خونریزی و جنایت‌ها تصور کنید؟ پیش از آغاز درگیری‌ها در افغانستان، گردشگران متعددی از سراسر دنیا به این سرزمین سفر می‌کردند تا از زیبایی‌هایش لذت ببرند. زیارت سخی در مزار شریف از معدود مکان‌های در این کشور که هنوز روایت کننده شکوه و زیبایی افغانستان است. با بازدید از این زیارتگاه، تجسم این کشور به صورت آباد و مدرن برایتان آسان خواهد شد. زیارت سخی آنقدر زیباست که هنوز هم سالانه بیش از 1000 زائر از آن بازدید می کند، چرا که برخی می گویند حضرت علی در این زیارتگاه دفن شده است. نشست و برخاست با مردم محلی نکته جالب دیگری است. افغان ها مردم مهمان نواز هستند و اگر دوست داشته باشید می توانید چند ساعتی را در پهلویشان سپری کرده و به داستانهایشان گوش فرا بدهید. برخی از گردشگران خارجی که به افغانستان می روند و کسی را در آنجا نمی شناسند از شبکه‌های اجتماعی استفاده کرده و با افغان ها ارتباط می گیرند. نوشیدن پیاله چای و نشستن کنار آتش از جالبترین تجربیات گردشگران خارجی در طول سفرهایشان به افغانستان است.
شنیدن قصه های شیرین نکته دیگر سفر به افغانستان است. در 30 سال گذشته همواره افغانها بالاترین نرخ پناهندگان را در سراسر دنیا داشتند و میتوان گفت در هر خانواده یک یا چند تن به کشورهای دیگر رفتند. با موقعیتی که کشور افغانستان در آن قرار دارد، موضوع پناهندگی و مهاجرت دور از ذهن نیست. در طول سفرتان به افغانستان حتما با افرادی مواجه خواهید شد که از سفرهایشان به کشورهای دیگر تعریف میکنند. ماجراهایی که افغانها میگویند همگی هیجان انگیز و جذاب و در عین حال غم انگیز هستند. اگر با دقت به صحبت‌های مردم افغانستان گوش دهید، متوجه خواهید شد که گوشه ذهن همه آنها جرقه از امید و آینده روشن وجود دارد. خرید از بازار کابل موضوع جالب دیگری است. قلب افغانستان و مرکز شهر کابل بهترین مکان برای خرید است. با کمی گشت و گذار اجناس با قیمت‌های بسیار خوب خواهید یافت و سوغاتی‌های ناب در دسترستان خواهند بود. همه چیز در این بازار پیدا خواهد شد، از انواع جانداران چون بز، گاو، مرغ، سایر پرندگان گرفته تا غذاها و خوراکی‌های خوش‌طعم محلی. این بازار حالت زنده دارد و گردش در آن تجربه هیجان انگیزی است. به صورت کل خرید از بازار کابل را پیشنهاد می‌کنیم، زیرا خاطره فراموش نشدنی را برایتان رقم خواهد زد. تنوع قومی نیز در این کشور وجود دارد. اگر به مباحث مردم شناسی علاقمند باشید، افغانستان مقصد مناسب برایتان خواهد بود، زیرا در این سرزمین مردمان پشتون، تاجیک، ازبک، هزاره، عرب، ترکمن، گوجر و هندو را خواهید یافت که هر کدام فرهنگ و رفتار جداگانه دارند. به همین خاطر عین صحبت کردن با آنها متوجه خواهید شد که لهجه‌های مختلفی دارند. مجسمه‌های بودا در بامیان از جاذبه‌های اصلی گردشگری در افغانستان هستند که در دل کوههای بامیان ساخته شدند. مجموعی از بناهای تاریخی که مجسمه کوچکتر با پیکر 35 متری در سال 507 میلادی و مجسمه بزرگتر با بلندی 53 متر در سال 554 میلادی ساخته شده است. این دو تندیس نشان دهنده سبک کهن هنر یونانی و بودایی به حساب می آید که در مناطق آسیای مرکزی به ویژه در افغانستان رواج داشته است. و بالاخره زیبایی های طبیعی در افغانستان. هلند سرزمین گل و پنیر، آلمان کشور نوشیدنی و برزیل سرزمین جنگل های انبوه است. اگر کمی دقت کنید متوجه خواهید شد که هر جای به یکی از ویژگی های شناخته می شود. افغانستان را هم با کوهستان ها و زیبایی های طبیعی آن می شناسند. افغانستان طبیعتی دارد که گاهی شک می کنید پای انسانی به آن رسیده باشد. دریاچه های پنهان شده در بین کوه و تپه های کوتاه و بلند تنها بخشی از زیبایی های طبیعی این سرزمین هستند.